تو این دنیا احمق‌تر از آدمی که این موضوع رو باور کنه وجود نداره، چون نمیشه باورش کرد. فکرشو بکن، خیلی دوستش داری، اون نمیتونه بد باشه کامران، نباید باشه. اما به دوست داشتنت ادامه میدی، به نگاهش، به دستاش، به هر چیزی که نگاه میکنی. میدونی مشکل چیه کامران؟ اگه تو اون آدمی که فکرشو میکردم نباشی، یعنی خیلی چیزا هست که باید ازشون متنفر میشدم و نشدم، مثل راهایی که توشون قدم برمیدارم، ترانه هایی که گوش میدم، خورشیدی که به تنم میخوره، چیزی که تو رو تو کرده، همه یه چیزایی که تو دوستشون داری، حتی خودمو. از همه چیز متنفر میشم کامران، اما به دوست داشتنم ادامه میدم، چون زندگی ادامه داره کامران. خلاصه این که فکر نکن فرید داغون میشه. برای بار آخر ازت میپرسم کامران، و دیگه هیچ وقت ازت نخواهم پرسید، تو رو خدا حقیقتو به هم بگو، نریمان تو این خونه چی کار داره کامران؟ دیدی نریمان چطوری غذا میخورد؟ همه چی رو قاطی کرد و خورد. تو خونه یه قابله علکی با هم روبرو نشدیم، موجه باهاشم مثل من ورم کرده. مژگان فکر کنم نریمان حامله است. ساکت شو نجمیه، ساکت شو، تو رو خدا فریده نشنوه. ببینم تو میدونستی؟ نامه ای که اون روز برای فریده اومد، اونو منور خدمتکار نریمان آورد. همون نامه‌ای که فرید گم کرده بود، همون که فکر کردم از طرف داداشم اونو دادم بهش، چون من اونو دادم به شوهر خاله. هر چی شده باشه بعد از اون شده. بابام داره واسه خوشبختی فرید و داداشم خودشو فدا میکنه. برای اینکه کسی شک نکنه فکر کردم توی اتاق بخوابیم بهتر باشه. تو رو تخت بخواب.
نمیخوای بخوابی؟ میخوابم. منم همینطور. حسودیت میشه؟ بشی بی بابات. الان که نریمان پیش باباته بهش حسودیت میشه؟ فریده مگه این بحثو تمومش نکرده بودیم؟ تمومش میکنیم. اما کامران اگه حتی یه دروغ کوچولو هم بفهمم دیگه اصلا نمیتونی روی منو ببینی. دروغ نداریم، دروغ نداریم، دروغ نداریم، دروغ نداریم فریده. باشه پس برو بخواب، شب بخیر. فریده تو رو خدا بیا بریم، بیا بریم بیرون، این موقع شب خیلی قشنگ تره. بیا بریم. کجا؟ بریم جایی که تنها باشیم، دوتایی باشیم، بازم دنیا رو فراموش کنیم. کامران داره صبح میشه. زود باش، باشو زود باش، طلوع آفتابو از دست ندیم. تو رو خدا فریده زود باش دیگه، زود باش. تو که اینطوری ساکت میشی من یه دفعه 5000 10000 بار میمیرم. چی بگم کامران؟ دارم فکر میکنم، سعی میکنم بفهمم. سعی نکن بفهمی. بگو اینطوریه، بگو امروزم اینطوریه. سعی نکن تو زندگی به همه چیز یه مفهومی بدی. شایدم همینطوریه. کامران امروز چه روزیه؟ تو تقویم سه‌شنبه است. اما من میخوام یه اسم دیگه براش بذارم. روز کار سنگین عشق. و یا مثلا روز فتح استانبول. چرا؟ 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 نمیبینی فریده؟ خورشید داره طلوع میکنه، یه شهر داره بیدار میشه، حتی بیدار نمیشه، گلش میشکفه. مسبب این زیبایی، این حزن، این شهر همش تویی فریده. چرا اینو میگی؟ میگم اما مسخرم نکن باشه؟ باشه قول میدم مسخرت نکنم. من وقتی نیاز به امید داشتم رد پاها رو دنبال می کردم، به نشونه هایی که زندگی نشونم می داد نگاه می کردم. منم گاهی این کارو می کنم. اما وقتی آدم عاشقه یه جور دیگه میشه. یعنی قبل از اینکه تو دوستم داشته باشی، مثلا وقتی جوانه های زردالو می ترکیدن می گفتم فریده حتما مرا دوست داره. و یا می گفتم اگه الان به من نگاه کنه، اگه الان نگاه کنه حتما دوستم داره. پس حتما نگاهت کردم. آره نگاه کردی، نگاهم کردی و دنیا مال من شد. من بعد از این که از زندان آزاد شدم، درسته که یکی دو روز گذشته، اما بعد از این که آزاد شدم با خودم گفتم فریده زندگی برای آدم عاشق فقط یه بهونه است. وقتی از زندان اومدم بیرون، پامو که گذاشتم رو زمین، دیدم تو اونجایی. اون لحظه به خودم گفتم کامران پسر، شما دیگه هیچ وقت از هم جدا نمیشین. گفتم ببین، ببین حتی این راه ها هم برای اینن که شما دوتا به هم دیگه برسین. میفهمی چی دارم میگم فریده؟ یعنی
اینا بیمعنی نیستن. تو به کمک منو، من به کمک تو استانبولو فتح کردیم. ما کشتی های بزرگ رو برای رسیدن به این هدف به حرکت در آوردیم. هنوزم نفهمیدی چقدر دوستت دارم. شربت عسل دارم، شربت، شربتی، شربت عسل دارم. میتونم خواهش کنم یکم بیشتر مراعات کنی نریمان خانم؟ فکر میکردم دارم مراعات میکنم. فعلا نباید متوجه بشن که تو حامل هستی. نگران نباشید. خیلی داغه؟ خیلی داغه، سوختم. متفاوته. چی متفاوته؟ نمیتونم بگم، اما شاید بتونم کاری کنم که حسش کنی. چطوره؟ عجیبه نه؟ در حالی که باید خنکت کنی بیشتر میسوزونتت. آره عجیبه فریده. اونطوری کنی میبوسم تا. نه خیر، نمیبوسی. چرا؟ چون که من اینطوری میخوام. نمیدونم منو میبخشی یا نه. منتظر بخششت هم نیستم. امیدوارم نیستم که منو بفهمی. پس برای چی اومدی؟ برای اینکه باور داشتم میفهمی چرا این کارو کردم، چرا باید با نریمان ازدواج میکردم. میخوای برای اینکه برات همسری نکردم منو متهم کنی؟ آره؟ اگه اینطوریه اصلا الکی زحمت نکش. آخو با نریمان ازدواج کردم چون حامله بود از پسرت. فعلا نمیخوام کسی اینو بدونه. باید همه فکر کنن پدر نوت منم. کامران میشه بریم؟ امروز روز مدرسه همه، باید اول برم خونه و لباسامو عوض کنم. خیلی خوب باشه. بیا. کامران
من میخوام مثل قبل شبام تو مدرسه بمونم. این دیگه از کجا در آمد فریده؟ از اونجایی که نمیخوام با نریمان خانم زیر یه سقف باشم. پس ازدواج کنیم، ازدواج کنیم و برای خودمون یه خونه بگیریم. نمیشه، قبل از تمام شدن مدرسه نمیشه. فریده، این کار رو میکنی فکر میکنم داری ازم دور میشی. از تو نه، دارم از امارت دور میشم. خیلی خوب باشه، هر جور که خودت راحتی. من یه راهی برای خودم پیدا میکنم. تا وقتی که نریمان بره. خب روزای تعطیل تو چی کار میکنی؟ یه دانش آموز کوشا میشم و تعطیلات هم تو مدرسه میگذرونم. قیافه نگیر دیگه، سعی کن منو درک کنی، خودتو بذار جای من. حق داری، حق داری، اما به هم فشار میاد. وقتی بهت میگفتم جا و مکانتو، منم انگار حرف خیلی گنده ای میزدم فریده. این منم که باعث بی جا و مکان شدنت شدم. نمیدونم چجوری بهت بگم، این تو بودی که برای آزادی من امارتو فروختی فریده، حالا هم به خاطر نریمان. من چطوری میخوام این رو درست کنم فریده؟ من نمیدونم چطوری میخوام با این وضعیت پیش برم، نمیدونم. با ول نکردن دستم درستش میکنی. تو اصلا فکر کردی مردم با چه چشمی به ما نگاه میکنن؟ اگه بخوایم با حرف مردم زندگی کنیم نمیتونیم جلومونو ببینیم. ول کن، ما با حرف اونا نه، بلکه با چیزی که خودمون درستشو میدونیم زندگی میکنیم. درست تو اینه؟ اینه. واقعا برات متاسفم. چی کار میکردم؟ چی کار میکردم؟ دور کردن نریمان از اینجا راحت بود، میتونستم این کارو بکنم. یه زن بیوه تنهاست، چی میخواست بشه؟ بچه تو شکمش چی میشد؟ از روز ازل تا به امروز هر بچه با اعتماد کردن به قولی که از پدر و مادرش میگیره به این دنیا پا میذاره. کی ازش حمایت کنه؟ پدرش نیست، از روز اول سر قولش نمونده. اون بچه چطور میخواد زندگی کنه؟ چطور میخواد که به زندگی و انسانها اعتماد کنه؟ اگه مادر اولین خونه بچه باشه، پدر خاکیه که اون خونه روش بنا شده. تو با بی پدر گذاشتن اون بچه خاک زیر پاشو میلغزونی. فریده رو ببین، طفلکی انگار زندگیشو داره روی یخ میگذرونه. حالا تو همه این کارا رو کردی که بچه نریمان یتیم نشه؟ تنها دلیلش این نیست، خواستم هم برای پسرم کاری کرده باشم، هم برای بیگناه‌ترین آدم این داستان فریده. قبلش زندگیمون نجات داد، تا پای تناب دار رفت و برگشت. فریده همیشه در حین این اتفاقا کنارش بود. اون دوتا انقدر کنار هم زیبان که من به هیچ چیز اجازه نمیدم باعث جداییشون بشه. بسیم خانم. باشه، خوبه، برای اینکه خوشبختی چکاوک خراب نشه من از زندگیم جداشم. آره باشه، حلالش باشه. واقعا دست درد نکنه بسیم خانم. دست خودت درد نکنه. اگه سعی نمی کردی که همه اینا رو خودت به تنهایی حل کنی، اگه با منم حرف میزدی شاید میتونستیم یه چارهی پیدا کنی. چی کار میخواستی بکنی؟ تو رو خدا چی میتونستی بگی آخه؟ حقیقتو به فریده میگفتی، شاید بچه رو قبول میکرد. اصلا به این فکر کردی؟ بهش میگفتیم اینطوری بوده دخترم، چی میخواست بگه؟ چی میتونست بگه؟ اون هیچی نمیگفت،
حق داری. فقط میذاشت و میرفت. همین. ببینم حالا فریده میدونه نریمان عشق قدیمی کامران بوده؟ من نمیتونم. با آوردن اون زن به امارت کار آقا سیف الدین هم خیلی قابل تقدیره. به نظر نمی اومد همچین مردی باشه. خدمتکارام خیلی شوکه شده بودن. یعنی کامران هیچ حسی نداره؟ به عشق قبلیش حسودیش نمیشه؟ بهتر این روزا از فریده غافل نشم. فریده کتاب پاسخاتو خوندی؟ نخوندم. چرا؟ خوشت نیومد؟ چطور بچه ها غذایی که دوست دارن رو نگه میدارن آخر بخورن؟ کتاب پاسخان برای من اینطوریه. اونو میخوام برای مونسه بخونم. پس باید برای سیف الدین و نظام الدینم بخونیش. فرید امروز برام یه کاری میکنی. تو اون کتاب یه بخش هست به نام قلب خورشید. اون بخشو برای بچه هامون که هنوز به دنیا نیومدن میخونی؟ میخونم. او خوش اومدین. صبح بخیر. جریان شنیدم. خاله وسیمه خونه ماست. به خدا خیلی براش ناراحت شدم. رسما شما رو از هم پاشوندن. یه چیزی بهت بگم داداش، آقا سیف الدین این کارو نمیکنه. این موضوع خیلی مشکوکه. مطمئنم یه کاسه زیر نیم کاسه است. من برم حاضر شم. ناحق میگم برادر، شاید زنه باباتو تهدید کرده. آخ یوسف، به تو چه؟ به تو ربطی نداره. یعنی چی به من چه؟ تو نبودی اون روز میگفتی ما یه خانواده ای؟ یوسف، به این موضوع نباید گیری داده بشه. جلوی فریده چیزی نگو، اون خودش ناراحته. باشه، نمیگیم. تو میخوای چی کار کنی؟ من هیچ کاری نمی کنم. هیچ. میسپرم به زمان. کیس و بونه رو حاضر میکنن. دارم میمیرم از گشنگی. الان بهشون میفهمونم. باید یه نظمی به خدمتکارا داد. هر کدومشون یه سازی میزنن. منور شابلود دارن؟ میبینم. در واقع میتونم حرف بزنم و حالشو بگیرم، اما برای جلب اعتماد کامران باید ساکت بمونم، وگرنه گفتن واقعیت و بیرون انداختنش خیلی راحته. باید صبر کنی خانمم، صبور باش. در قلب خورشید. مامانم چطوره؟ سعی میکنه عادت کنه. چطور استقبال کرد؟ ولش کن، تو از فریده خبر بده. فریده بهتره، اما هنوز شک داره. خیلی نمیخواد به زبون بیاره، اما من از چشماش میفهمم. من دارم تو این وضع له میشم. مرام و مهربونی فریده منو داغون میکنه. این کار اگه یک کبریت روشن بشه همه چیز خاکستر میشه. در برابر اون خودمو کثیف حس میکنم. با آرامش همه چی آروم میشه. با این چیزا خودتو خسته نکن. دل بچه مدرسه ی رازی نگهدار، به بقیهش کاریت نباشه. با من قهر کرده نه؟ فکر کنم همینطور. حق داره بیچاره.
اگه من جای اون بودم منم با خودم قهر میکردم. مامانت همیشه میگه مردم چی میگن. جالب اینجاست که اگه من جای مردم بودم چه فوشای آبداری که نثار امثال خودم نمیکردم. اما از قدیم گفتن خود کرده را تدبیر نیست، باید به آیندمون نگاه کنیم. اینطوریه دیگه، میشینیم چند کلمه حرف میزنیم و بعد طوری رفتار میکنیم که انگار همه چیزو حل کردیم، غافل از این که دیگه هیچ وقت نمیتونیم حیثیت از دست رفتمونو برگردونیم. بابا اینطوری نگو، تو برای من فراتر از یه بابایی. خیلی خوشحالم که پسر تو هم. اگه یه بار دیگه می اومدم این دنیا بازم دلم میخواست پسر تو باشم. همچین چیزی وجود نداره مسلمان، چون پسرم. اگه قرار باشه من یه بار دیگه به دنیا بیام، دیگه نمیخوام پامو به این دنیا بذارم. دنیا خیلی بیوفا و نامرده، خیلی. اما از این مطمئنم، از هیچی پشیمون نیستم. با وجود همه این اتفاقا من میتونم از پس این زندگی بر بیام. این چیه؟ صبحانه است. سفره‌های همه چی تمام شما اینه؟ والا اگه آقا سیف‌الدین شما رو با این حرفا گول زده باشه اشتباه اومدین. من که گفتم خانمم باید به اینا کار یاد داد، خیلی به حال خودشون ول شدن. یکی میخواد بالا سر خودت باشه منور. ببین منو به احترام سنت ساکت میشم، اما ساکت باش منور، نباید از خانمی خودمون کم کنیم. اینا تو کثافت خودشون خفه میشن. ها ببین، ما هم همینطوری صبح داشتیم یه فال میگرفتیم، شما داشتین تو کثافت خودتون خفه میشدین. وا حالا میبینی. صندلی که اینجا بود کو؟ دست صاحبشه. زیادی به این عادت نکن نریمان. خانوم باید بگی خانوم. این خونه فقط یه خانوم داره، اونم بسیم خانومه. کو کجاست؟ نمیبینمش. تو خونه یه سرایی داره، جایی که مناسبشه. بشین خانم، بشین. بشین خانم، بشین. بچه ها صابونه خوردن. والا فریده گفت تو مدرسه میخوره. کامران اونم نخواست بخوره. آره فریده که نشست سر سفره. پسر گلت هم سر سفره‌ای که اون آویزونا نشستن نشست. من یه چیزی بهتون بگم، این نریمان خیلی عصبانی شد والا خیلی. انشالله که خبر مرگش بیاد. بسیم خانم منو ببین. تو خیلی اشتباه میکنی ها، باید برگردی سر خونه زندگیت. تا وقتی اون زن از اون خونه نره من پامو تو اون خونه نمیذارم. چی میگی تو؟ ببین از آقا سیف‌الدین حمایت نمیکنم، اما این بلا فقط سر تو نیومده که، هر کسی یه هوا اومده سرش. من که بهت نمیگم برو با هوود شاد و خندون باش، شوهرتو شریک شو باش. من بهت میگم برو سر خونه زندگیتو، اونو بندازش بیرون. گلنسا راست میگه مامان جون، اگه تو بیای اون وقت ما همگی نریمون از خونه میندازیم بیرون. والا منم همینو میگم، تازه اینطوری خاله من اینقدر راحت جا نمیزنه. شماها هیچی نمیدونین، زور نزنین الکی صدای اون زنی کرم در نیارین. در خدمت کردن بهش کم نذارین. بخورین دیگه. چی تو کلته خانمه؟ تو برام شابریت پیدا کن بیار منفر. باش.
نتونستیم با هم حرف بزنیم. فکر نکنم چیزی برای حرف زدن داشته باشیم. نمیتونیم گذشته رو بذاریم کنار؟ شما بگو، میتونیم بذاریم کنار؟ من کامرانو خیلی دوست داشتم فریده، بیشتر از چیزی که فکرشو میکنی. اما گذشت. عشقو مثل یه بیماری تصور کن چکاوک، یه روز میگذره، مال تو هم میگذره. اونش به تو مربوط نمیشه. منم مثل تو اینطوری رو ابرا بودم، مطمئن بودم عشق من و کامران یه عمر ادامه پیدا میکنه. در این زمینه خیلی وارده، تو رو میبره تو آسمونا، با حرفای قشنگش باعث سرگیجت میشه، بعد یه روز دل به یکی دیگه میده و بعد جوری میخوری زمین. اگه از افتادن میترسیدم اسمم چکاوک نمیشد. درسته، تو بال داری، اما من نداشتم. خدا رو شکر که آقا سیف الدین من از جایی که افتاده بودم بلند کرد. چه عالی. اما ببخشید، من الان باید حاضر شم. البته. در واقع من اومدم اینجا که خیالتو راحت کنم. نیازی نیست به خاطر اینکه اینجا اومدم آرامشتو از دست بدی و حسودی کنی. من اصلا حسودی نمی کنم. اینطوریه؟ آخه با رفتار دشمنانت به این نتیجه رسیده بودم. به نتیجه اشتباهی رسیدی. چه عالی. پس میتونم یه خواهشی ازت بکنم؟ اگه کاری بکنی که کامرانم مثل تو رفتار کنه خوشحال میشم. نمیخوام به خاطر من میونش با باباش به هم بخوره، الکی حسودی میکنه. نریمان خانم، کامران به خاطر تو حسودی نمیکنه. اینطوری فکر میکنی؟ وقتی شنید با باباش عقد کردم اومد خونم، هرچی از دهنش در اومد گفت. برای همین صاحب خونم منو انداخت بیرون. چطور؟ کامران از قبل میدونست که شما با هم دیگه ازدواج کردی؟ معلومه. کجا موندی فریده؟ فریده؟ فریده، پایین منتظرت بودم. چیزی شده؟ به من دست نزن. فریده، فریده، چی شده؟ کسی به چیزی گفته؟ فریده صبر کن. فریده. یوسف. فریده. فریده نرو. کامران ولم کن. منو میرسونی مدرسه؟
فریده، یوسف زود باش. فریده تو رو خدا نرو. هش داداش. فریده رفت. رفت. ببین منو، چی کار کردی؟ چی گفتی؟ کامران قسم میخورم نمیدونستم که خبر نداری. چی گفتی کرم؟ کامران داری منو میترسونی. حرف بزن، حرف بزن. کامران دردم گرفت. تو داری صبر من امتحان میکنی؟ ول کن پسرم، ول کن. باشه، ول کن. نمیدونم چی به فریده گفت که گذاشت رفت. باشه، به بچه مدرسه چی گفتی؟ هیچی، به خدا هیچی نگفتم. من همین بدونی که تو روم نگاه کنه رفت. آروم. تو زخمی که دنبال مجرم میگردی. من به فریده چیزی نگفتم که بخواد اینطوری عکس‌العمل عمل نشون بده. نمیدونست از قبل درباره عقد خبر داشتی. هرچی که شد بعد از اینکه اینو فهمید شد. من رفتم اتاقش که بهش بگم به خاطر من آرامششو از دست نده. قصدم کاملا دوستانه. تو گفتی منم باور کردم. آروم. اگه قصد دیگه ای داشتم مطمئن باش که نمیتونستین جلومو بگیرین. اوه چرا اونطوری آتیشی از امارت زدی بیرون؟ ولش کن. ول نمی کنم. ببین اگه تو نگی میرم سر و صورت کامرانو داغون میکنم. چی شد؟ دروغشو فهمیدم. چجور دروغی؟ هضمش راحته یا سخته؟ فعلا سخت به نظر میاد. میخوای برم بزنمش؟ شاید اگه یکم گوشمالیش بدم تو هم راحت تر بتونی هضمش کنی. بازم دلم نمیاد. از ساعت چند بیام دنبالت؟ نه یا همینجا میمونم، یعنی شبا هم میمونم. برو به سلامت. برو خداحافظ. وی ببخشید ماسور، میتونم بیام تو؟ بیان سور. تی شش دخترا حواستون به درس باشه. داریم صفحه 60 رو میخونی فریده. مادمازل والز شما ادامه بدید. انگار در علم ها یک شفقت مخفی وجود دارد. در مقابل کسانی که شکایتی ندارند و با روی خندان به استقبال آنها می روند کمتر ظلم می کنند. نمیشه اومدنتو نشون ندی نه؟ نمیشه. بازم ناراحتت کردن؟ بون آکو علی این همه درخت بی مصرف اینجاست، چی میشد یکیشون شاولوت بود؟ به درشکچی سفارش دادم اگه ما رو آدم حساب کنه و بیاره.
بچه مدرسه‌ای بیش از حد عکس‌العمل نشون داده. به هر حال مسئله اینقدر بزرگ نیست که حل نشه. بابا قبلا به هم هشدار داده بود. گفته بود اگه دروغی ازت ببینم میرم. من با چه رویی برم دنبالش؟ با اسمش یه دروغ دیگه گفته بشه. حالا تو برو. به بقیهش فکر نکن. حل میشه. خانمم چی کار کردی خانمم؟ خانمم خوبی؟ وای بیاین این روز همین بود، فکر کرد بلوطی گذاشت دهنش، فکر کنم دندونش شکست. برگرد ببینمش. صدوش ببخشید. سقف دهنتو بریدی. چیز گرم نخور. با زبونت هم نزن بهش که خون نیاد. عین شابلوت بود. چه میدونستم؟ دستت گرفتی نفهمیدی؟ چرا گذاشتی دهنت؟ بیاره دیگه خوب.